خوش اومدید به یه ویدیوی VFX دیگه. توی این پارت من میخوام براتون یه ربات بذارم که زیر نور خورشید اون نور پردازیش رو براتون انجام میدم به همراه شادو کچر یا همون سایه‌ای که روش اعمال شده توی موتور رندر سایکل و ایوی. بچه من یه ویدیوی VFX قبلا گذاشتم، لینکش رو میذارم بالا، اول حتما اونو تماشا کنید و بعد این پارت رو ببینید. من از اینجا وارد تب موشن ترکینگ میشم و روی اوپن میزنم که اون فوتیجم رو وارد کنم. خب بچه این ویدیوی من هستش و یه هولوش 600 فریمی که من 300 فریمش رو میخوام، کاملش رو حالا نمیخوام. شما اگه میخواید که کل ویدیوتون توی نوار تایملاین قرار بگیره، از اینجا ست فریمز رو میزنید و کل ویدیو رو وارد این تایملاین میکنید. خب من یه خود کوچیکش کنم و خب یه سری تنظیمات اینجا من روش انجام بدم که من توی پارت قبلی توضیح دادم که ویدیوم اینجا 30 فریمه، من اینو میذارم روی 30. خب به پیشنهادی که بچه‌ای گفتش زیر نور خورشید انجام بده و من همین کار انجام دادم. یه ویدیو هم گرفتم که حرکت توش داره. خب پس من برمیگردم به فریم اول. از اینجا از این قسمت موشن این رو میذارم لوکیشن روتیشن اسکیل که همه رو داشته باشه، تیک نورمالایز میزنم و روی دیتیک فیوچر میزنم. از این قسمت چون من میخوام نقاطش زیاد باشه اینو میذارم روی 32. این مقدار 10 رو میدم و دیستنسش هم روی 64. می‌بینید تعداد نقاط زیاد میشه و من روی ترک میزنم که کامل برای من عملیات ترک رو انجام بده. خب بعد که انجام شد ببینید من نوار تایملاین رو بیارم بالا. یه سری اروری قطعا توش هست دیگه. من از قسمت سولو میام کلین اپ رو میزنم اینجا، کل فریم رو انتخاب میکنم، حالا هر چند تا فریم هست شما اینو میزنید و از اینجا هم این مقدار 120 رو میزنم. روی کلین ترک میزنم و اینو میزنم روی دیلیت ترک و اون ترک هایی که سالم موندن رو برای من باقی میذاره. خب ولی خب اون تعداد نقاط کمه، من به تعداد ترک های بیشتری احتیاج دارم. پس من روی این بار به جای اینکه از اول برم تا آخر، از آخر میرم اول، میرم روی فریم آخر و ترک بک میزنم که برگرده عقب. خب من وارد تب دوباره ترک میشم و دیتیک فیوچرز رو میزنم و به همون مقدار این رو برای من ترکش رو انجام میده. خب دوباره همون از قسمت سالو همون کار رو دوباره تکرار میکنم و اینجا همون مشخصه و روی دیلیت ترک و کلین ترک رو میزنم. الان تعداد نقاط اوکی هستش، قابل قبوله. خب بعد از این کار من تو همین تب سوالگی هستم. ببینید این فوکال لنت اورینتیشن و رادیو رو من فعال میکنم تیکش رو و روی سالف کامرا میزنم اینجا که برای من کامرا رو ایجاد کنه. الان میمونه که من زمین رو مشخص بکنم. خب من میام پایین، ببینید از اینجا از قسمت اورینتیشن اینجا فلور داریم. خب اینجا ما حداقل باید 3 تا نقطه رو انتخاب کنیم. ببینید من اینو انتخاب میکنم، شیفت رو نگه میدارم از روی کیبورد، دومی رو انتخاب میکنم و سومی. این نقاط میشه زمین من. ببینید این انتخاب نشد، یه بار دیگه هم بزنم. ببینید من روی این نقطه میزنم و شیفت رو نگه میدارم، روی این یکی میزنم و روی این یکی نقطه. یه حالت مثلثی هم داره که زمین من مشخص بشه. روی فلور میزنم. از قسمت ست اورجین هم میتونم روی این بزنم و ست اورجین رو بزنم که اون قسمت مرکز برای من مشخص بشه. حالا میام پایین و ستاپ ترکینگ سین رو میزنم اینجا که دوربین من همین از این قسمت بالا ساخته میشه. خب بچه اگه پلی رو انجام بدم میبینید که این ترک کردن برای من کامل انجام شده. آلت اچ رو هم بزنم که اون پلنمو که قسمت شادو کچر یا همون میشه اینجا بیارم. خب من این کیوب حذف میکنم، بهش نیازی ندارم. میخوام مدل سه‌بعدی ربات رو بیارم که نورپردازی روش انجام بدم. خب پس من وارد فایل میشم و ایمپورت میزنم که روی این پسوند FBX هم میزنم. از اینجا وارد این فولدر مش واریر میشم و ربات هم رو وارد میکنم، بزرگش میکنم و بذارید من از این یکی تب ببینم یا از اینجا که شما ببینید من روی این تیری ویو پورت بزنم و از اینجا شما ببینید که اینو چجوری وارد میکنم تا اینجا. پلنه فکر کنم یه خورده بالا، اینو یه ذره بیارم پایین. حالا اینا باز با آزمون خطا مشخص میشه کامل. یه خورده بره جلو و اینجا من وارد متریال پریویو که بشم این تکسچرش هم واسه من میاره، خودش تکسچر داره. اول من با موتور رندر سایکل میرم. از اینجا مقدارش رو بذاریم فعلا روی 64 که خواستیم رندرم بگیریم. خب من وارد تب رندر میشم. ببینید اگه میخواید اون بک‌گراند فوتیجتون یعنی مشخص بشه میاد پایین تو همون تنظیمات
رندر سایکلی که هست از قسمت فیل اینجا میاد پایین و تیک ترانسپرنت رو میزنید. اگه اون آبجکتتون شیشه میشه هم داره، ترانسپرنت گلاس رو هم میزنید که اگه یه قسمت شیشه هم داره پشتش بیفته. و همونطور که میبینید اینجا هستن نورپردازی خب درستی نیست دیگه اینجا. بعد یه چیز دیگه، من این روی کامera بزنم، این یه خورده پشتش رو روشن‌تر کنم. ببینید این اوپاسیتیش روی وسط، اینو من تا آخر میبرم که اون نور فوتیج من اوکی بشه. حالا باید نور این اوکی کنم. ببینید من اولین کاری که میتونم بکنم اینه که از این قسمت ببینید ورد یا همون HDRI که میخوایم بهش بدیم، من میتونم روی environment texture بزنم و یه دونه HDRI وارد کنم که مشابه همین صحنه باشه. ببینید من از پوشه HDRI ها روی نیچر که بزنم، من یه HDRI مشابه همین فوتیجی که همین فیلم برداری که کردم دارم، اینو من وارد میکنم تا یه حدودی اوکی هست، اما باز کافی نیست و خورشیدم داره از پشت میزنه. پس من لازمه که اینجا من شیفت A رو بزنم و از قسمت لایت یه دونه سان هم بیارم که همون میشه خورشید. اینو من میارم بالا اینجا. ببینید من از این ور هم میتونم ببینم که این نور من در چه موقعیت قرار داده و این باستابش به چه شکلی. ببینید من همچین باستابی داریم، درسته؟ همچین باستابی میتونه داشته باشه. و از قسمت تنظیمات لایت من میتونم این رو به 100 حتی افزایش بدم. باز این شما باید امتحان کنید. میبینید الان باز یه خورده باز زوم تر که کنم، این رفتش، صفر رو بزنم. خب ببینید الان من که زوم کنم چین شدتی تک و توک داره. اگه من به این صندلی دقت کنم و با این قیاسش بدم تقریبا درست. میتونم کمترش هم کنم، مشکلی نیست. میتونم تا 50 بیارم یا بکنم 50 اوکی تر. به هر حال خورشید داره از بالا و پشت سوژه. خب ببینید برای اینکه اون سایه هم بیفته، این پلنی که برای ما وجود داره اینجا هست، از قسمت تنظیمات آبجکت میاد پایین و ویزیبیلیتی این تیکه شادو کچر باید فعال بشه. اگه باز اینو زدید و فعال نیست، ببینید از اینجا که کالکشن بک‌گراند هست این گرند رو میبرید بالا. ببینید اینجا مثلا ما اوکی میشه و اون سایه میفته. حالا این بستگی داره به اون که اون بازتاب خورشید چجوری بشه. مثلا اگه میخواید این سایه یه خورده کشیده بشه، خب من از اینجا ببینید این سانی که اینجا وجود داره به این بستگی داره. ببینید من اینو که تغییر بدم، اون جهت خورشیدی که تغییر بدم، اون خب سایه‌ام کشیده تر میشه و طبق اون محیط. ببینید مثلا من چجوری اینو میتونم بفهمم، مثلا به این گیاهایی که اینجا هست یه خورده آره کشیده تره، پس اینم میتونه یه همچین سایه‌ای داشته باشه. مثلا نمیتونه که به این شکل باشه. ببینید اینجوری خیلی نیست. یه خورده من میتونم اینو بکشم که اون فکر کنم یه هولوش ساعت 2 یا 3 بعد از ظهر باشه، نه ساعت حتی 12 که بگیم حالا مستقیما بالا میزنه. خب و اگرم ببینید که این یه خورده فاصله داره، به خاطر اینه که این رباتمون باید بچسبه به این پلنه، یه خورده میاد پایین. اگه میخواید دقیق تر ببینید، خب از اینجا وارد نمای فرانت میشید و اینجا میتونید ببینید، میتونید اینجا وارد سالیت بشید و اون پلنتون رو ببینید که دقیقاً برخوردی داره یا نه. خب من میتونم یه فریم هم ازش رندر بگیرم. صبر میکنم تا رندر انجام بشه. خب این میشه نتیجه رندر ما که کاملا درسته و اون نوری که داره میزنه، ببینید حتی تو این قسمت بازو و بدنی که تو قسمت زیر بغلش هست قشنگ اون رفلکت انجام شده و سایه‌اش هم که اوکیه. و اون HDRI که از محیط و درخت و طبیعتش بود، اون بیشتر به خاطر اینه که ببینید این قسمت اگه شیشه چیزی هست، اون باستاب درخت و اینا اینجا دقیقاً میفته. من اینجا خارج بشم. خب ببینید من اینجا وارد کامپوزیتینگ بشم، اینجا تب کامپوزیتینگ وارد بشم. ببینید من تو اون ویدیوی قبلی هم که لینکشو گذاشتم گفتم اگه میخواید که با فوتیج شما رندر بگیرید که همینو خب میذارید و رندر رو انجام میدید. خب اون تنظیمات مربوط هم که گذاشتید، ببینید من از اینجا این روی 30 فریم کیفیت ویدیوتون اگه 1080 که همین 1080 و از اینجا فریم استارتش که از یک مثلا تا فریم 300 تموم میشه و از این قسمت هم میتونید اینجا پوشه‌ای که وجود داره مثلا من گذاشتم روی ای انیمیشن. اما اگه میخواید که پشتش ترانسپرنت بشه، ببینید مثل این تصویری که اینجا هست، میخواید اگه پشتش ترانسپرنت بشه یه کار میکنید، یه کار خیلی راحت. اینجا آلفا اوور رو میبینید، اینجا
این قسمتی که رندر لیر داره، این سوژه‌مون که پشتش کاملا ترانسپرنته، ما همینو لینکش رو دنبال میکنیم. این که فوتیج ماست، این هیچی. اینو من وصل میکنم به همین ایمیجی که اینجا وجود داره. اینو شما اگر رندر بگیرید پشتش ترانسپرنت میشه. ببینید من الان دارم رندری که میگیرم اون آبجکت رو میگیره که رباته و این بذارید الان رندر تموم بشه. سامپلش روی 33 از 64. این هم از نتیجه رندرمون. ببینید این آبجکت رو گرفته، نور همه این اوکیه، حتی سایه‌اش هم رندر گرفته، پشتش ترانسپرنت. خب این برای موتور رندر سایکل بود، اما برای ایوی باید چیکار کنیم؟ ببینید اگه من برم روی اینو بذارم روی ایوی، حالا من روی رندرم هستم، اما ایوی باید برای ایوی باید بهش یه متریال بدیم. پس من از اینجا از این قسمت روی نیو متریال میذارم، روی این پلنی که برای ما هست و از این قسمت وارد شیدینگ میتونم بشم. اینجا من اینو وارد رندر بکنم و از اینجا ببینم. اینو خورده بیارم بالا. اینو من نمیخوام، اینو من حذف میکنم فعلا. شیفت ای رو میزنم و از اینجا دیفیوز بی اس دی اف من اینجا وارد میکنم و دوباره شیفت ای و شیدر رو سرچ میکنم، شیدر تو آر جی بی رو میارم و دوباره شیفت ای رو میزنم و این بار کالر رمپ رو میارم، میذارم بیارم این طرف. اینا رو باید لینک بدم به اینجا و به این قسمت. شیفت ای از اینجا هم میتونم شیفت ای بزنم دوباره دیفیوز بی اس دی اف رو بیارم، یا همینو شیفت ای رو بزنم و دوپلیکیتش کنم. خب یه چیز دیگه که باید بیارم خود ترانسپرنت. ببینید دوتا خیلی به هم نزدیک ها اسمشون. ما ترانسپرنت رو میاریم. خب اینو من به این وصل میکنم و یه میمونه میکس شیدرم بیارم دیگه، اوکی میشه که اینا رو به طور کلی وصل کنه به این. میخوام مرتب کنم. ببینید کالر اینو میاریم کامل روی مشکی باشه. کالر رمپ رو میذارم روی فک. از اینجا اینو لینک میدم به این و این یکی هم روی این. بچه‌ها یه اشتباهی که وجود داره، من این دیفیوز BSDF رو نیازی نیست که به این ترانسپرنت BSDF وصل کنم و همونطور که لینکش هم قرمزه، اینو نباید به این وصل کنید، اینو یادتون باشه. پس دقیقاً به همین شکله و پلنه به صورت مشکی. یه کاری که باید انجام بدیم، این کار نهاییه، اینو باید حتما انجام بدید که اون سایه بشناسه. از اینجا من روی تنظیمات ایوی که هستم، ببینید این اگه تیکاش فعال نیست حتما اینا رو فعال میکنه، چون برای اینکه بلوم واسه نور و ایناست و تک تک اینا رو شما تیکاشو میزنید، این رفلکشن اینا رو شما همشو میزنید. از قسمت ولومتریک اینجا تیک شادو اینا رو میزنید و حالا اینکه قسمت پرفورمنسشه و یه میمونه خود شادو. اینم روی کیفیت حالا 4K یا 2K. اینم که ترانسپرنتش فعال. ببینید از قسمت سیتینگ اینجا بلند مودو اینو میذارم روی آلفا بلند و میبینید این پلن ما ترانسپرنت میشه. خب این بود در کل ماجرا. برای دیدن آموزشی بیشتر به کانال طرف بزنید. اگر ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و تو قسمت کامنت نظراتتون رو بنویسید. تا یه ویدیو دیگه، فعلا.